مادرم، میدونی خیلی دوستت دارم. عاشقت هستم. خیلی دوستت دارم مادرم. تو سزاوار این همه رنج، درد، غم، عذاب و جدایی نبودی. آنچه که از حال تو بود برایم فدا کردی. برایم بیشتر از مسئولیتت ادا کردی. خیلی قربانی بزرگ دادی مادرم. خیلی دوستت دارم. نمیدونم چه کسی فدایت شد مادرم. قربان دل پاکت. تو نه تنها که مادر برایم بودی، پدر، برادر، خواهر، دوست، رفیق، همدم، همراه زندگیم بودی. میدونی قوت انرژیم بودی. خیلی ناتوان شدم. ناگهان حتی تصورش را نداشتم. بدون خداحافظی یک بار از تو جدا شدم. جدایی که به تمام درد، رنج، اندوهت را احساس هر لحظه تحمل میکنم. بیشتر از 4 سال است بی کس و تنها هستم مادر. میدانی دنیای مجازی شریک زندگیم شده. تنها اشک خون میریزم و بس.